به یاری یزدان بزرگترین خویشکاری یعنی وظیفه، بزرگترین خویشکاری ایران رو که ویرایش شاهنامه باشه من انجام دادم. مثلا همین در پایان شاهنامه 2 بیت است که می‌فرماد که نمیرم از این پس که من زنده‌ام که تخم سخن را پراکندم. این از چند بابت نادرسته. اول میگه من نمیرم از این پس که من زنده‌ام که تخم، 2 تا که موصول در یک جمله در زبان فارسی غلطه. مگر یک کسی لکنت زبان داشته باشه بگه که فردوسی 2 تا که موصول در یک سخن نمیاره. بعد بگیم نمیرم از این پس که من زنده‌ام که الان که زنده‌ام، که بعد بگیم نمیرم از این پس که من زنده خواهم ماند. این نادرستی ادبیشه. 3 فردوسی خودش در بیت پس این خلاف اینه میگه هر آن کس که دارد هوش و رای و دین پس از مرگ بر من کند آفرین. خودش میگه مرگ من چطور نمیمیرم از این پس که من زنده‌ام؟ خب این بیت از فردوسی نیست، بیت ما قبل آخر شاهنامه است. ببینید در شاهنامه چقدر ابیات افزودن. موقعی که اول اینجا رو باید به شما بگم که شاهنامه در سال 400 هجری به پایان رسید. ما میدونیم 30 سال طول کشیده. در سال 370 فردوسی آغاز کرده است. در سال 370 محمود تنگ چشم تنکریش 11 ساله بوده. چطور این همه دروغ تو شاهنامه آوردن؟ که حتی به اونجا کشوندن که محمود اجازه نمیداده فردوسی خواهش کنه بیاد به دربارش. فردوسی بزرگوار ایران، فردوسی جان و روان ایران، رفته پیش یک انسان رذل پستی مثل اون غلام ایاز، از او خواهش کرده، او موجب شده که فردوسی رو بردن ببرن. فردوسی 2 جا از محمود یاد میکنه. یک جا در آغاز، متاسفم که جهانیان اینو نخوندن اصلا، بدین نامه چون دست بردم فراز، یکی پهلوان بود گردن فراز، جوان بود و از تخمه پهلوان، خردمند و بیدار و روشن روان. مرا گفت که از من چه باید همی، که جانت سخن برگرارد همی. به چیزی که باشد مرا دسترس، برارم نیارم نیازت به کس. همی داشتم چون یکی تازه سیب، که از باد بر من نیاید نهیب. چنان نامور گم شد از انجمن، چو از باد سرو سهی در چمن. نه زو مرده بینم نه زنده نشان، به دست نهنگان و مردم کشان. یه آقایی که 10 کتاب درباره شاهنامه، نمیخوام نامشو ببرم، میگه که ما امیر منصور رو نمیشناسیم و از سفرهای دریایی او خبر نداریم. میگه نهنگان و مردم کشان مثل که رفته به دریا غرق شده، نهنگانی گرفتن خوردن، در حالی که نهنگان و مردم کشان دژخیمان دربار پادشاهان بودن که سیبیلای بزرگ و لباس قرمز و فلان، اینها چهره معیب، بگیر بکشش، فوری رو چرم پهن کنن، سرشو خرقه ببرن. این نهنگان مردم کشان اینن. چرا فردوسی اینه میگه؟ برای این که امیر منصور که پشتیبان فردوسی بود، در یه جنگی که بین سپاهیان اتفاق افتاد در نیشابور بود، در جنگ هم شرکت نداشت ولی گرفتن بردن به بخارا. روز سوار گاوش کردن، وارد شهر کردن تا بهش شکست وارد کنن. بعد از اونجا سبکتکین که همه میگن سبک، اشتباه. سبک یک چیز خیلی زشتیه که نمیخوام بگم من. این غلام که در بازار برده فروشان نیشابور به 10 درهم خریده شده بود، اینو گذاشتن شد رئیس سپاه فلان. کتاب گردیزی اومده که گرفتن بردن به بخارا، از بخارا سبکتکین خواست اینو، گرفتن بردن امیر منصور رو به اونجا. زندان بود، سبکتکین بود. وقتی که جنگ کرد محمود و
سبکتگین مرد و محمود با برادراش جنگ کرد و امیر شد. توی کتاب تاریخ گردیزی نوشته در ذیقعده 379 محمود دستگاه سلطنت گرفت. از اون ور که داره سابقه امیر منصور رو میگه امیر منصور رو در ذیقعده 379 در زندان قردیز بکشت. یعنی چی؟ یعنی محمود همین که پادشاه شد بلافاصله اولین کسی که کشت امیر منصور رو کشت که پسر ابو منصور محمد ابن عبدالرزاق طوسی بود. کشت. خب وقتی که اینجا کشت، فردوسی میگه که ستم باد بر جان او ماه و سال، کجا بر تن شاه شد بدسگال. یعنی بر تن محمود که امیر منصور ما رو کشته ستم باد. این یک باره که نفرین کرده. یک بارم وقتی که شاهنامه به پایان میرسه، ما میدونیم که شاهنامه در سال 400 به پایان میرسه. میگه که سر آمد کنون قصه یزدگرد به ماه سپندارمز روز ارد هجرت شده 580 بار یعنی 400 که پیوستم این نامه نامدار. اون وقت در اینجا میگه که بر این سالیان 400 بگذرد که از این دوده کس تخت را نسپرد، دودمان ایرانی شود بنده بی هنر شهریار. بنده الان کیه سال 400 شهریار شده؟ 400 هجری محموده. نژاد و بزرگی نیاید به کار. آیا ممکنه که فردوسی که در آغاز شاهنامه نفرین کرده در پایان میگه بنده بی هنر برید پشت در واسه و من پول بدین؟ با خدا بزرگتر از این ننگ برای جامعه ایرانی نیست که همه شبه استادان چاپ کننده در حق شاهنامه همه ننگ رو پذیرفتند که چنین چیزی نیست. این همه ابیاتی که افزودن که پول ندارم، آخ نمیدونم زمستان شد فلان، پول ندارم یا ابیاتی که داره محمود رو ستایش میکنه. شما میبینیم در یک جا ستایش رستمه که میگه جهان آفرین تا جهان آفرید سواری چو رستم نیامد پدید. توی ابیات افزوده محمودی نوشته جهان آفرین تا جهان آفرید چونو شهریاری نیامد پدید. این معلوم از رو نوشته شده، هیچ کس اینا رو نفهمیده. اگر من قرار بود برم دانشگاه درس بدم باید همین حرف رو میزدم. الان نمیزنم، الان دارم پیدا میکنم که نکات درد ما کجاست، از کجا رنجیدیم، از کجا این تو اون کشور عظیمی که درفشار فرهنگ جهان بود اون اینطور به خواب زمین، یعنی به حد مثلا زمان قاجار در بیاد. خب اینا همه مال اینه که از فرهنگ خودمون دور افتادیم. فردوسی اولا خودش دهقان خراسانی بود، یه مقدار یه چیزی داشته. بعدم وقتی که دیگه میخواد شاهنامه رو بنویسه، به شعر بگه، دیگه باید از کارش کم میکرد، بنابراین نمیتونست زیاد درآمد داشته باشه. امیر منصور میگه من برارم نیارم نیازت به کس. خود فردوسی اینو گفته تو شاهنامه، چند هزار بیت چیز برای اینه که شاهنامه رو افزودن تا مدحهای محمود رو بیارن. کی این جریان شده؟ در زمان مودود که نوه محمود شاهنامه ها رو گردآوری کردن، از بین بردن، اینا رو بهش افزودن. ما در استر 5 تورات یه جمله داریم که نوشته آن شب شاهنشاه تا صبح نخوابید، یعنی خشایارشاه، و بر اون نامه شاهان پیشین را می‌خواندن. شما در نظر بگیرید در زمان هخامنشیان شاهنامه وجود داشت. و بعد همطور که میایم به بهرام گور میرسیم که مرتباً ما می‌بینیم که شاهنامه براش می‌خوندن. بعد تا میاد اسلام، ابو منصور محمد ابن عبدالرزاق طوسی کنارنگ خراسان بود که زهر کشوری موبدی سال خورد، بیاورد و این نامه را گرد کرد. بپرسیدشان از نژاد کیان، البته باید بگیم، و از آن نامداران فرخگوان که گیتی به آغاز چون داشتند که ایدون به ما خار بگذاشتند. چگونه سر آمد به بداختری بر ایشان همه روز گنداوری. بگفتند پیشش یکایک مهان بزرگان پیشین و گشت جهان. اون دستور داد که اینا رو شاهنامه بکنید. این کار رو کردن. وزیر ابو منصور محمد ابن عبدالرزاق، ابو منصور دیگه بود که اون این رو نوشت به
بهش میگفتن شاهنامه ابومنصوری. متاسفانه فقط مقدمه این باقی مونده. از یه بابت خوشبختانه اقلا همین باقی موند که ما بدونیم چه کسانی بودن که به دستور ابومنصور محمد ابن عبدالرزاق طوسی شاهنامه رو گردآوری کردن. یک موبدی بود از نیشابور، ماهوی خورشید. یک موبدی بود از طوس، شادان برزین. یک موبدی بود بهرام یزدانداد از سیستان و یک پهلوان خراسانی به نام ماخ از هرات. این 4 نفر نشستن و گفتن پیش یک مهان سخنهای پیشین و گشت جهان. این شاهنامه بعداً دقیقی خواست شروع کنه، دقیقی رفت از جام. فردوسی آغاز کرد. فردوسی به شهرم یکی مهربان دوست بود که گویی که با من به یک پوست بود. مرا گفت نیک آمد این راه تو، خوب آمد این راه تو، به نیکی خرامد مگر پای تو. گشاد زبان و جوانیت هست، سخن گفتن پهلوانیت هست. شو این نامه خسروان بازگوی، بدین جوی نزد مهان آبرو. که فردوسی بدین نامه چون دست بردن فراز، یکی پهلوان بود گردن فراز، اونو خوندم براتون که او امیر منصور بود، پسر ابو منصور، که گفت من زندگی رو تمام کنم بگو. اون رو هم که کشتن، ولی باز بالاخره فردوسی ادامه داد، 30 سال ادامه داد و به نتیجه رسید. یعنی از کهن‌ترین نمادی که ما داریم در کتاب باستانی توراته. مهر ایران دیگه، غیر از مهر ایران چی میتونه باشه وقتی میبینه ایران اینطوری پایمال عربا شده؟ میگه که چگونه سر آمد به بداختری بر ایشان همه روزگون داوری. چی شد که اینجوری شدیم؟ البته تقصیر 100% ساسانیان خائن بود که ایران رو اینطوری دادن دست عربا و موبدان خائن زمان ساسانی که میگفتن ما باید شکست بخوریم، سپاه اهریمن از دشت تازیکان میاد و باید حتما شکست بخوریم. میگه توی کتاب بلعمی، تاریخ بلعمی نوشته که یک عربی تعریف کرده که من یک ایرانی رو دیدم که 100% مسلح. گفتم بیا میخوام بکشمت. اومد جلو من، گفتم شمشیر بده میخوام بکشمت. شمشیرش داد، من گردنش زدم و این اسلحه و زره نشو در رو خواهم بشه. اون شخص چقدر باید تهی شده باشه روانش که اسلحه داره، این الان بی اساس، خب اینو بکش تا اقلا، ولی بیاد حتی شمشیر رو بده بگه. اینا رو موبدای خائن ما کردن در زمان. شروع کردم گفتم خب ایرانی باید شاهنامه رو بخونه دیگه. باید شروع کردم بخوندن و بعضی وقتا یه بیتی میومد به نظر من سبک بود. میگفتم خب حالا شاید فردوسی مجبور شده اینو بگه. اول متوجه نبودم. کم کم که اومدم جلو شاهنامه های دیگر رو خوندم، متوجه شدم که نه، بعضی از این نمیتونه این بیت درست سرایندش همین باشه که اون یکی رو گفته. از جمله مثال براتون آوردم. همینطور کم کم رفتم جلو بالاخره تا اونجایی رسیدم که دیگه کار 60-70% درست شده بود. کم کم شاهنامه خالق مطلق به دستم اومد. خالق مطلق گردآوری کرده، کار بزرگی کرده در گردآوری. البته من 28 سنجه در پیشگفتار آوردم که بر اساس 28 سنجه باید شاهنامه تصحیح بشه. مثلا یکی از این سنجه ها اسبه، ما باید اسب بشناسیم. حالا یه داستانیه در شاهنامه اومده که یک سردار تورانی با بیژن با اسم پلاشان، این پلاشان معنی نداره اصلا، با بیژن با هم جنگ میکنن، بالای کوه داره با اسب میتازه، فرار میکنه، بیژن هم پشت سرش میتازه. بعد میرسن به سرازیری، این با همون تاخت داره میاد، اینم با تاخت داره میاد، میرسه به یکی از کنیزکان افراسیاب، این پلاشان میگه منم سوار کن وگرنه این ایرانی‌ها منو میکشن یا میبرن. این رکابشو ورد میگه بذار اسب در سرازیری از گاو یواشتر میره. اسب تو سرازیری نمیتونه بدوه. من چون اسب سوار شدم میدونم و خودم هم خوردم زمین توی سرازیری. حالا این چطور پلاشان رو
با سرعت هم داره میره تو سرازیری با تاخت، به طوری که بیژن هم پشت سرش نمیشم چیزی. پس این داستان این ساختگی افسون مثلا ها. بعد من 28 سنجه گرفتم برای ویرایش شاهنامه. یکی زبان اوستاییه، یکی زبان پهلویه، یکی زبان فارسیه، یکی مثلا چیزهای جنگیه، وسایل جنگیه، یکی سفارایی جنگه، یکی چه. همه اینا رو جمع کردم و بر اساس اینا اون چیزایی که از آن شاهنامه نمیتونه باشه اینا رو با خط ریز چاپ کردم. سال درست طول کشید. بعد از 30 سال که درست 30 سال فردوسی، حالا اگه من بگم شما تعجب میکنید ولی کار خداست. من سال 1377 شاهنامه تموم شد و دادم به وزارت، به چاپخونه وزارت ارشاد. اینا یک ایرادی بود که نتونستم موفق بشن. 1388 دادم. شاهنامه فردوسی سال 400 به پایان میرسه، یعنی 388 به پایان، 388 خورشیدی به پایان رسیده. یه سال قبلش، تقریبا 5-6 ماه قبلش حاضر بود، نشد، چاپخونه نداد. درست سال 388 روز 25 اردیبهشت که روز بزرگداشت شاهنامه بود به من شاهنامه داد. حالا 88 آغاز شده، یعنی 30 سال طول شده. 57 آغاز کرده شاهنامه. من سال 1357 اولین تفسیر بر شاهنامه رو که زندگی و ماجرات آریاییان بوده نوشته بودم، چاپ شد در 1358 و بنیاد نیشابورم چیز کردم، بنیاد گذاشتم که به شما عرض کردم 58 کنم. حالا یکی دیگه است، دو تاش درست شد. سومیش فردوسی در 40 سالگی آغاز به شاهنامه میکنه، خودش گفته و هم میدونم. از 58 40 سال کم کنیم چند میشه؟ 18. من 1318 بودم. من فکر میکنم که روان نیاکان اول فردوسی رو برانگیختن که شاهنامه رو بگه. بعد از این همه دست برد و آلایش که به شاهنامه وارد کردن، بعدا من رو برانگیختن که به دنبال 1000 سال از فردوسی بیام. شاهنامه تاریخ مطلق ایرانه، منتها چون شاهان همواره با این تاریخ همراه بودن ناچار نام شاهان اومده. حالا به عنوان مثال یک چیزی بگم. یکی از اون ورما که نام بردیم، ورم سوم هست، از 32 سرماهای جهانی، از 32,000 سال پیش آغاز میشه تا 20,000 سال پیش. 12,000 سال به لحنه مردم سرما تو یخ. من این بیت رو میخوندم که همه روز بسته ز خوردن دو لب، به پیش جهاندار برپای شب. بعد جزو ابیات افزوده است که توی زندگی ماجرات 40 سال پیش آوردم که نماز شب و روزه آیین اوست. من اونجا نوشتم که با اینکه روزه در اندیشه ایرانی گناه داشته، چطور اینجا روزه بوده. بعد نوشتم که شاید از یه جای دیگه وارد شده به ایران. خب سالها فکر کردم، 21 سال فکر کردم، 3 تا ورم رو پیدا کرده بودم. ورم از 32,000 سال پیش تا 20,000 سال پیش رو پیدا نکرده بودم. من مادر نازنین داشتم، روان شد که این تا پایان زندگیش به لهجه شیرین دامغانی صحبت میکرد. دامغانی بود. یه وقت میخواست که یکیش در تمجید بکنه، میگفت خانش آبدان این کارو کرده، یعنی خانش آبادان. بعد میگفتم، من بهش میگفتم مادر جان آخه کسی خانش آبدان بشه که غرق میشه که. بعد این همیشه همین جواب میده، میگفت ای یعنی برو ننه جان، من از این حرفا بلد نیم، من از این صحبت‌ها بلد نیم. بعد یک شب با خودم فکر میکردم که 3 تا ورم پیدا کردم، حال 4مش پیدا نمیشه. خانم آبدان دیگه، مادرم هم رفته بود از جهان. 3 تا ورم پیدا کردم، خب خوبه دیگه، ولی دست بر نداشتم.
باز با خودم همون شب فکر میکردم که اینا یک گوسفند چیزی رو بغل میگرفتن میخوابیدن. خب گوسفند بغل بگیرم 40% 60%ش تو یخ و هوا و ایناست. 2 تا گوسفند، خب این میشه بازم 80% 20% پایین اونجا. تا به اینجا رسیدم که اینا اینجوری بخوابن، یعنی اینطوری موازی هم بخوابن، عمود بر زمین، شونه هاشون رو زمین باشه. بعد فکر کردم خب بشر احتیاج به غلطیدن داره، این نمیتونه اینجوری بخوابه، نمیشه اینجوری بخوابه. فکر تا اینکه یه دفعه به نظرم رسید به دست من نگاه کنید، بشر اینجوری بخوابه، یعنی ایستاده بخوابه. وقتی ایستاده بخوابه همه اطراف هم گرم میشه، فقط اون کسانی که بیرونن نصف تنشون سرده اونا باید بیان تو گرم بشن، باز اینا بیان، منتها این به هم میخوره. بعدا یه نظمی بهش بدم که بر اثر اون نظم اون وقت برن تو و بیان بیرون. من وقتی اینجور چیزا رو پیدا میکردم تلفن میزدم به افشینکم، نصف شبم بود تلفن میزدم افشین بابا اینو پیدا کردم در شاهنامه، اونم خوشحال میشد، گریه میکرد، منم گریه میکردم، اینا بابا چه فکر خوبی کردین اینا فلان. این گاه افشینک من رفته بود و منم التهاب گرفته جانمو به یکی میخوام بگم. بالاخره دوستی داشتم در برلن بود، من بهش تلفن زدم، از اینجا به برلن نصف شب تلفن زدم، من گفتم یه همچی چیزی رو پیدا کردم که اونم گریهش گرفت گفت آفرین چه چیزی خوب پیدا کرد. تازگی فهمیدن که پنگوئنام در قطب جنوب همینطوری حرکت میکنن و میرن وسط باز میان بیرون، باز مثلا میرن وسط، تمام مدت زمستون رو اینطوری حرکت میکنن. من به فکر خودم رسید. بعدها که تحقیق کردم سرمای بیرون 60 درجه زیر صفره، اون وسط که پنگوئن وسطی است 60 درجه بالای صفر، یعنی 120 درجه تفاوت گرم و سرما. اینطور شب تا صبح بیدارن. خب حالا صبح بیدار شدن، صبح دشت همه یخ، این معنی بیت فردوسی همه روز بسته ز خوردن دو لب، به پیش جهاندار بر پای شب. از این تاریخ بزرگتر چی در جهان ممکنه باشه؟ این 32,000 سال پیش تا 20,000 سال پیش اینجور بشر اینطوری. تازه بعد از این اون وقت میگه که فراوان نبود آن زمان پرورش، که پوشیدنی نو بود و نوخورش. این چیه؟ این داره گل سنگو میگه. شبا گل سنگ روی یخا بسته میشد، نو بود، میمدن اینو میخوردن، باز دیگه نبود تا فردا باز گل سنگ بیاد. و شاهنامه چیزیه که اصلا نمیتونیم حسابشو بکنیم. این شگفتی ها در زمانی که خط نبوده اینا چطور منتقل کردن با آیندگان ها رسید به ما؟ هیچ کتابی رو در جهان نمیشه با این مقایسه کرد.